خورشید عالم افروز بدهد سلام نوروز. بین باد بامدادی آرد پیام نوروز. سوی چمن نگه کن مرغان خوش صدا را، از لحن عندلیبان آید کلام نوروز. این صدای بلبل خوشیلهان است که بر گوش ما می رسد. واقعاً فصل بهار با همه معجزه هایش دلفریب و نظررباست. در ستایش فصل نوروز و بهار نازنین شاعران ما تا امروز شعرهای دلنشین فراوان گفتند. در برنامه نوبتی جوانان شعر دوست و سخن پرور در ستایش فصل بهار و نوروز، بهاریه و نوروزنامه ها قرائت می نمایند. با ما باشید. زمستان رفته و نوروز آید، بشارت هر کجا خوش روز آید. ندا آمد ز پشت کوه فریاد که امشب نزدیک فیروز آید. بیا گلهای عشق و مهربانی برای دوستان جان چینیم. در این ایام نوروز خجسته غم و اندوه همدیگر نبینیم. بیا با هم سرود عشق خوانیم و از جام محبت کامرانیم. کنون گر موسم بوس و کنار است، به هم تا عید دیگر شاد مانیم. تمام دشت دارد بوی نوروز، چی زیبا هست و برنا روی نوروز. گل و بلبل غزل خوان و طبیعت همه نوشد فرح از جوی نوروز. بیا گرد و غبار سینه گیریم در این فصل شکوفانی دلها. بیا نوروز آمد شاد باشیم، رها از غصه و فریاد باشیم. در این دنیای تنگ و بی مروت برای همدیگر آزاد باشیم. بزم گل در چمن نوروز است، دور غلغل فکنی نوروز است. تا بگردون سخنی نوروز است، تاجیکستان وطنی نوروز است. بوی نوروز رسد از همه در، روی نوروز رسد از همه در. همه در پیرهنی نوروز است، تاجیکستان وطنی نوروز است. نام نوروز و نسب نوروز است، اسم هر بخت طلب نوروز است. فصل ارمان شکنی نوروز است، تاجیکستان وطنی نوروز است. سبزگون پشت و صحرای وطن، سبز پوش از همه جای وطن. سبز جان در بدن نوروز است، تاجیکستان وطنی نوروز است. به مرادش همه دل داده رسد، همه جا انجمنی نوروز است، تاجیکستان وطنی نوروز است. گل نوروز من نوروز من باش، به نور عشق شام افروز من باش. گر از من شعر پرسوز بخواهی، تو هم جانسوز و هم دلسوز من باش. نوروز چو یک جشن وطن می آید، بزم و طرب در انجمن می آید. هر شاعر دل داده به یک اعجازه، با شیوه تازه در سخن می آید. گلها چو عروس تازه رو زیبایند، بلبل به تماشای چمن می آید. از نکهت گلهای بهاران آره، بوی خوش مشک و یاسمن می آید. در برگ گل لاله خیرامان امروز زیبا صنمی به پیرهن می آید. انهار فلک به کرته گلدوزی بر سوخت و بدخشان و خوتن می آید. نفس تازه نوروز مبارک باشد، جشن فرخنده پیروز مبارک باشد. همه جا خورمی و تازه جوانی بینم، چهره پاک دل افروز مبارک باشد. در روی خوان نوروز رمز بهار دنیا، یا هفت سین بباید
یا هفت نوده آن. تا باغ هفت اقلیم رنگی خزان نبیند، تا باغ عمر باشد تا جاویدان گل افشان. غنچه لب وا کرد و گل بشکفت و دل شد بیقرار. باز نوروز آمد و گلها قطار اندر قطار. راه صحرا پیش گیرم من با امیدی که باز بهره بردارم ز فیض ابر نیسان نوبهار. تا بشویم روی خود با اشک ابر در گذر، پر نمایم کف ز آب قطره های بیشمار. سبزه و سه برگه دارد جلوه در بالای آب، عطرافشان بروزد بر سر نسیم آبشار. بهارا روی گلرنگت مبارک، بطار رود آهنگت مبارک. منی دل داده پزمان تو بودم، چمانی نقش ارژنگت مبارک. بهار سحرآفر چنان طبیعت را رنگ و بار داده که گویا نقش ارژنگ را مانی در طبیعت تصویر کرده باشد. در این فصل نازنین دل انسان به وجد آمده وادار می نماید زیر لب شعر و ترانه ها زمزمه نماییم. عزیزا ریزش باران مبارک، تماشای گل و ریحان مبارک. به گوشم می رسد هرگاه و بیگاه صدای خوانش مرغان مبارک. جشن نوروز چه خوش در وطنم، در تنم کرته سرخ چکنم، در سرم جلوه گل از چمنم، روی دستم سمنک شاد منم. به آغوش پر از عطر بهاران، به چشمان منیر نازنینان. بیا ای محزن مهر و محبت، بیا ای عید گل ای عید دهقان. گل از باغ وحدت ساز اهدا، بیفروزان چراغ صلح و وحدت درون منزل تاریک دلها. بیا چون هدیه بخشا تبسم، برون آور غم از دلهای مردم. بیزن تیشه درختی کینه و کبر، ز نو احیا بکن گلهای گندم. بیا ای مرغ صبح نو بهاران، بیا ای جشن جمله آدمیان. جدیده کن ز نو دنیای کهنه، بیا ای شور عشق و جوش ایمان. که تا این سبز گلشن جاویدانه، بود کاشانه صلح و امانی. همای بخت بگشاید پر و بال، به اوج آسمان زندگانی. پرده برداشت بهار از رخ زیبا منظر، بست سرمای زمستان ز وطن رخت سفر. نظر افتاد مرا سوی گل و لاله باغ، همه آراسته دیدم همه را تازه و تر. مطرب با چنگ بزن تا که برقصیم همه، در هوای وطن شاد به آهنگ ظفر. نوروز به شهرت و شهامت آمد، با نظم و نظام و شان و شوکت آمد. بگذشته ز صد دیه و شهر عالم،
بر کشور بخت و صلح و وحدت آمد. بهار آمد، بهار آمد، خوش آمد. بهار گلخمار آمد، خوش آمد. غریبی رفته از ملک مردم، پشیمان بر دیار آمد، خوش آمد. بهار آمد، بیا با هم نشینیم، گل از گلشن دیدار چینیم. جوانی را که فصل آرزوهاست، که روز بگذرد دیگر نبینیم. بهار آمد، گل افشان شو دل من، چو صبح چهره خندان شو دل من. به خاک آرزو پروردمت من، گلستان شو، گلستان شو دل من. بهار آمد، دیارم گل بسر شد، وطن زیباتر و آبادتر شد. بده هم جام شاعرانه ساقی، که ساز نوش بادم شعر تر شد. رو عشق را صدا کن، نوروز می درآید. برخیز و دست و پا کن، نوروز می درآید. دیگر مباش مجذوب، زن آب و خانه را روب. رو غصه را رها کن، نوروز می درآید. از چشم پیر نور، از روی طیف و سور. گیر و به سینه جا کن، نوروز می درآید. از سبزه گفتن آموز، از گل شکفتن آموز. ارغوش با صبا کن، نوروز می درآید. ز کوی یار می آید نسیم باد نوروزی. از این باد ار مدد خواهی، چراغ دل برافروزی. واوه ها در یاوه ها الوان شدند، غنچه ها در نوده ها مرجان شدند. باغ ها بر سر گرفته چترگاه، بلبلان سرمست و خوش الهام شدند. دستی همگیریم و نوروزی کنیم، بزم زیبای دل افروزی کنیم. در چمن رقصی چکن دل میبرد، جلوه گل پیرهن دل میبرد. میرسد صوت و نوا از چار سو، حافظ شیرین سخن دل میبرد. دستی همگیریم و نوروزی کنیم، بزم زیبای دل افروزی کنیم. دلبران دل روی دفتر میکشند، عاشقان جفت کبوتر میکشند. با امید سیر باغ و راهها، طفلکان دامان مادر میکشند. دستی همگیریم و نوروزی کنیم، بزم زیبای دل افروزی کنیم. پیک نوروز نیاگان است این، ریشه پیوندی که در جان است این. روی میدان هفت چین و هفت سین، توی و سور تاجیکستان است این. دستی همگیریم و نوروزی کنیم، بزم زیبای دل افروزی کنیم. خوش تازه بهار گلفشان آمده است، نوروز به بزم عاشقان آمده است. با پیرهن عروسی با بزم و سرود، شادی به دل پیر و جوان آمده است. نوروز آمد و ما خمار تازه کردیم، وازنگ های دل را از پار تازه کردیم. رفتیم بر گلستان دلشاد و چهره خندان، با دوستان دیرین دیدار تازه کردیم.
عیش صحبت و باغ و بهار چیست؟ ساقی کجاست؟ گو سبب انتظار چیست؟ هر وقت خشکی دست دهد مغتنم شمار، کس را وقوف نیست که انجام کار چیست. ما نیز این لحظه بسیار هم زیبا را و این فصل زیبا را، این طبیعت زیبا را غنیمت شماریده برنامه را ادامه دهیم. از بس که چکن یکی از رمزهای بهار و نوروز می باشد، من تصمیم گرفتم در وصف چکن شعری را قرائت نمایم. من چکن هستم، چکن هستم، چکن هستم، چکن. من چمن هستم، چمن هستم، چمن هستم، چمن. من چکن هستم که نقشم را هزار اسرار هست. من چمن هستم که بلبل در چمن بسیار هست. صفحه تاریخ دنیای چکن بگشاده اند، عالمان آن را به عصر سنگ نسبت داده اند. اولین نقشی چکن پیدا شد از فرخار ما، در چکن آموزی آسان کرد سنگین کار ما. سنگ نقشینی که از عصر یکی میلادی است، نیز از فرخار پیدا شد که جای شادی است. اسکی کلاه است جای کهنه فرهنگی دیگر، تازه پیدا شد از آنجا یک چکن سنگی دیگر. عصر 6 تخمین چون نقشین سنگ شوراباد شد، طرفه اندر عصر 6 نقشی چکن ایجاد شد. حفریات شد ظهور از پنجکند نازنین، عصر 7 و 8 میلادی است تاریخش یقین. من چکن هستم، چکن هستم، چکن هستم، چکن. من چمن هستم، چمن هستم، چمن هستم، چمن. نوروز دلم بهار عشق آورده است، پندار خوش از دیار عشق آورده است. در بزم طرب تحفه ارزنده نبود، دل جان مرا نثار عشق آورده است. به گوشم می رسد پیغام نوروز، بگویم شعر با الهام نوروز. جهان گردید مفتون جمالش، مبارک چهره گلفام نوروز. گلیم سبز پاینداز گشته، به گل پیچیده شد اندام نوروز. ز باران طرب دردانه چینم، ز دست لاله گیرم جام نوروز. زمین و آسمان هنگامه دارد، همایون باد صبح و شام نوروز. به سیر لاله بشتابید یاران، که فردا می رسد انجام نوروز. دل افروز همه خلق جهان باد، نشاط زندگی با نام نوروز. نوروز رسید یار دیروزی من، یک بار بیا برای دلسوزی من. غمهای تو کهنه اند اما امروز، خوشتر ز غم تو نیست نوروزی من. نوروز وطن جشن فرخنده ماست، چون نور ملک در دل و در دیده ماست. با رسم و رسوم جاودانیش آره، نوروز وطن عید پسندیده ماست.
آماده فروردین، جان بخش زمین را بین، دی خیزد و بگریزد، نوروز مبارک باد. بینگر نگارم را، بانوی بهارم را، در گوش گل آویزد، نوروز مبارک باد. برنامه را ادامه بخشیم. نوبهار است و گل و خار غزل میخواند، شرر و شرشره و سار غزل میخواند، سردی جان و علم غصه هجران پدرود، وصل از دولت دیدار غزل میخواند. عشق در شهرک اعجاز مجاز دارد، غنچه اندر بغل خار غزل میخواند. باده را شوری نهان است و شر خونی رزان، باد از نکهت گلزار غزل میخواند. بندگی با همه بند و قفسش آزاد است، زندگی با گل رخسار غزل میخواند. پزمانی ما هم گذشت، ایام سرما هم گذشت، این فیض بر ما هم گذشت، نوروز خوشپیک آمده. از مهر پر شد سینه ها، نقش نماند از کینه ها، شد بی غبار آیینه ها، نوروز خوشپیک آمده. دارد وطن باغ و چمن، هر پاره خاک وطن، از سبزه و گل پیرهن، نوروز خوشپیک آمده. پرنارتر شد آفتاب، شد ساز جوگ و یاز آب، بیدار عالم شد ز خواب، نوروز خوشپیک آمده. خوب است اثر بگذاشتن، دام امید کاشتن، دامان هستی داشتن، نوروز خوشپیک آمده. در ساغر گل باده باران خوش باد، هر لاله مست لاله زاران خوش باد. هر چشم چو چشم عاشقان پرآب است، تا لحظه وصل جمله یاران خوش باد. با امید آن که بهار نو به دل مردم تاجیکستان سرور و شادی نو آورد، برنامه نوبتی را به پایان میرسانیم. تا دیدار دیگر سعادتمند و خوشروز باشید.